بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خوش آمدید معاشرین عزیز به لکچر نهم نیتورک انجینیرینگ. امروز بسیار اهم تاپیک است که راوتینگ برشان میگه. راوتینگ ما شما ایت فکر بکنین که باقی که لکچر مانده هست، نصف لکچر در راوتینگ است. مطلب چقدر در این سمستر که ما شما چقدر لکچرها که مانده نصف از او که هست در راوتینگ است. و راوتینگ چی را میگه؟ یک دفعه شما کانسپت راوتینگ را بفهمین، پس از باز بخیر کاری عملی از را میکنیم. خب راوتینگ که هست، اگر شما ایجام ببینین، ایجام برایتان گفته شده که in internet networking the process of moving a packet of data from source to destination is called routing. خب راوتینگ رو میگه وقتی که مثلا شما برای یک کس ایمیل میکنین، تکست میکنین، هر چیز که شما میکنین یا کدام وبسایت اکسس میکنین، همو دیتا ایتان که از یک راوتر همو پاکت ایتان که از یک راوتر به دیگر راوتر میره و از دیگر راوتر به دیگر راوتر میره، این میره چی میگه؟ ایره میگه راوتینگ. مطلب دیتا ایتان که هست از یک کامپیوتر به دیگر کامپیوتر، از دو کامپیوتر به دیگر کامپیوتر میباشیم کامپیوتر نه بلکه اگر راوتر بگویم صحیح است، از یک راوتر به دیگر راوتر میره. مثلا شما اکاونت ایتان که هست، ایمیل ادرس تان در جیمیل است. برای یک کس که هست شما اگر ایمیل روان میکنین و ایمیل ایتان که هست، اگر کسی در افغانستان باشه، در پاکستان باشه، در ایران باشه، همو ایمیل شما که هست یک دفعه با سرور جیمیل میره و سرور جیمیل اگر در امریکا باشه، شما حالا فکر بکنین که از اینجا تا امریکا که هست چقدر زیاد راوترها داره می باشه. از هر راوتر که تیر میشه که پاکت تان با همون سپیسیفیک دستینیشن برسه، این میره میگه راوتینگ. صحیح است؟ خب routing is usually performed by a dedicated device called router. این کار که هست کی میکنه؟ راوتر این کار میکنه. راوتینگ که هست صرف راوتر میکنه. صحیح است که ما شما این کار میکنیم. Routing is a key feature of the internet because it enables message to pass from one computer to another computer. یا ایجا کامپیوتر یا دیوایس بگویم، راوتر بگویم، یا از کدام خوب است. and eventually reach the target machine. همو با آخری کامپیوتر که هست یا با آخری دیوایس میرسه، او که موبایل باشه، کامپیوتر باشه. Okay, part of this process involves analyzing a routing table to determine the best path, or routing is the process of selecting paths in a network along which to send a network traffic from source to destination. اصلا این راوتینگ را میگه selecting best path. مطلب از چی هست؟ شما حالا فکر بکنین که شما مثلا در پانتون سلام هستین و میخواین که برین به شهر نو. حالا به شهر نو چندین تا راه رفته. یک راه همون است که یک راه ای است که شما از چاره ترافیک تیر شوین سیده، دیگر را شاید از طرف میدان او طرف بین شما چاره مسعود که هست از او طرفم را آمده. یک راهی است که از طرف دیوانان شما او قسم بیاین. مطلب چندین راه هست. کدام راه که شما میگین که مزود میرسیم در او رش نیست، او که هست نزدیک است، امو باز چی میکنین شما سلیک میکنین، نمی عمله را راوتینگ میگه. همو پاکت ما شما که در اینترنت ترافل میکنه بسیار زیاد راوتر هست و راه چندین را مثلا دیتا ایتان که روان میشه شاید از فایبر نوری بره که از طرف پاکستان آمده، و لکه از طرف تاجیکستان آمده شاید از این طرف بره، یا از طرف ساتلایت پاکت ایتان بره. این وظیفه کی هست؟ این وظیفه راوتر است که کار بکنه که بیس پات چی کنه؟ سلیکت کنه. و اینمی پات سلیکت کردن کاری کی هست؟ کاری راوتر است که کار میکنه. حالا راوتر چی رقمی کار میکنه؟ ان شاء الله ما شما راوتینگ پروتکل که شروع کردیم یکیش میخوانیم که راوتر چی رقمی کار میکنه. ما شما که داریم انواع راوتینگ اینمی عملیه را میگه. با چند نوع است؟ سه نوع است که یک استاتیک است، یک داینامیک است، دیفالت است و دیگه که هست داینامیک است. یک شما ان شاء الله میخوانیم. سه است. این مطلب اینجا کنفیگریشن که هست ادمنستریتور زیاد میکنه، دیگه که هست کم است، اینجا که هست زیاد کار راوتر خود میکنه.
صحیح است. هر یکیش است ادوانتیج و دیس ادوانتیج داره. زیاد که یوز میشه داینامیک یوز میشه. خب اول به static میایم. Static routing is a type of network routing technique. Actually static routing is not a routing protocol. میگه یک راوتینگ پروتکل نیست خودشان. راوتینگ پروتکل را تنوز ما شما نخواندیم. یک تکنیک است که ادمنستریتوری کار میکنه. این پروتکل نیست خودشان. سیاسا it is usually managed by the network administrator. It is implied in a scenario where the network parameters in environment are expected to remain constant. خب ایده کدام وقت استفاده میشه؟ دو وقت استفاده میشه که شما نتورک هست پاتایش زود تغییر نمیکنین. این ثابت میباشه. بس شما از استاتیک استفاده میکنین. یک دیگه ای است که شما میخواین که باید هر وقت پاکت ما از زیر بره، بازم شما استاتیک استفاده میکنین. یا راوتر کم میباشه اما استاتیک استفاده میشه. این چندین موست کیسز که هست او باز داینامیک راوتینگ استفاده میشه. اسمش شما استاتیک میکنیم. یک دفعه تیوریش خلاص کنیم. Disadvantage static routing has if the connection to the next hop goes down, the router will continue to route traffic there, so it will never be aware of the fact that the path is no longer valid. ای کمی چیک هست نقطه بسیار اهم است. شما اینجا ببینید static dynamic routing چه خصوصیت داره؟ ای خو یک دیاگرام است، یک توپولوژی است که شما نقصان کار میکنید. داینامیک راوتینگ خصوصیت داره. اگر مثلا شما فکر بکنید که اینمی کامپیوتر که هست، ای کامپیوتر این میخواد پاکت روان کنه برای زی کامپیوتر. اگر دیتایش اینمی قسم میا و ای لینک داون شوه، داینامیک راوتینگ خاصیت ای را داره که دایرکت که هست اینمی پات سلیکت کنه. ای قسم بیا ای خاصیت داینامیک است. static راوتینگ که پیش در سلاید پیش که ما شما کدام جمله را گفتیم و جمله ای که اپا میگه اگر static راوتینگ که هست دیتای خود از این لینک روان میکنه و اینمی لینک داون شد، باز خودشان ای را سلیکت نمیکنه. اما قسم دیتایشان می اینمیجا دراپ میشه، دیتایشان می دراپ میشه. ای پات سلیکشن که هست در static راوتینگ که هست دیگه پات نمیتونه که سلیکت بکنه. مطلب فهمیدین شما؟ در static راوتینگ اگر یک لینک داون میشه برای اینمی راوتر خبر نمیه که اینمی لینک داون شد و شما دیتایتان ای طرف روان نکنین از زیر روان کنین. نه ای کار نمیکنه. در استاتیک راوتینگ که هست ای امکان نداره. اینمی یک کلان دیس ادوانتیج استاتیک راوتینگ است. و در داینامیک باشی رقم است اگر ای لینک داون شد دایرکت اتوماتیکلی که هست از زیر لینک میه. این خوبی داینامیک است. کانفیگریشن استاتیک راوتینگ که هست ما شما اول چی نمیشته میکنیم؟ آی پی راوت نمیشته میکنیم. ای کیورد است. باز نتورک دستینیشن که هست کدام نتورک او طرف است و سب نت ماسکش نمیشته میشه یا اینترفیس و یا نیکس هاپ که هست اون نمیشته میشه. اینجا برای ذکر شده شما میشه که ببینین و ما چی میکنیم. ما ان شاء الله عملی کار براتون میکنیم. شما اوجا باز خوب میفهمین. یک دفعه تئوریش خلاص کنیم. اینجا مو مکمل کاماندا براتون نوشته شده. شما باز مکمل چی کنین؟ کاماندا را از اینجا میشه که کپی بکنین و ببینین شما. سیاسا خب یک دفعه استاتیک خلاص کنیم. باز دیفالت راوتینگ براتون میکنیم. دیفالت بسیار آسان است. یک کماند میشه. ادوانتیج استاتیک راوتینگ است که پردیکتیبیلیتی مطلب چی است؟ مطلب ایشانی است که شما از نتورک ادمین اگر اینمی را انتخاب کردین که پاکت از زیر بره، باز براتون معلوم است اگر مثلا دیتا نمیره براتون معلوم است که ما اینمی را سلیکت کردیم امور چک کو ایرا را چک نمیکنی. ایرا میگه پردیکتیبیلیتی. اما نتورک ادمین که هست او خوب میفهمه که از کدام راه است. دیگه نتورک بندویت اورهید. نتورک بندویت اورهید چی را میگه؟ نتورک بندویت اورهید را میگه اگر داینامیک راوتینگ باشه. در داینامیک راوتینگ که هست پس از 15 ثانیه یا پس از 90 ثانیه هر راوتر به دیگر راوتر یک هلو میسیج روان میکنه. ده هلو میسیج چی می باشه؟ با مو نیبر راوتری خود میگه که ما اویلیبل هستیم. این در داینامیک است. اگر مثلا 200 داینامیک 200 راوتر باشه و شما داینامیک راوتینگ بکنین، همون 200 هلو پاکت که میاد در کیبل، همون کیبل که است بندویت تان کنزیوم میشه. علی هلو پاکت است و بندویت از چی که هست از راوتر
خب انمی هلو پکت که در دینامیک چی روان میشه راوتینگ از یک راوتر به دیگر راوتر ایمو بندویت لینک کنزیوم میکنه. ممتا ای کار باز در استاتیک راوتینگ نیست، به خاطر زوی جا برشان گفته که نتورک بندویت اوورهید که هسته ای در استاتیک راوتینگ که هسته این نیست سیس و در دینامیک راوتینگ که هست باز نمی ای باز در استاتیک راوتینگ که هسته ای نتورک بندویت که هسته اوورهید نیست، به خاطر زو که هلو پکت روان نمیشه. وقتی که هلو پکت روان نمیشه باز ای از کدام جای شوه. حالا ببینید شما اینجا میگه برایتان static routing has zero overhead whereas all dynamic routing protocols have some degree of overhead. For example, on a network with 200 segments mean 200 router. The router will send update from each interface every 30 seconds and thus updates are about 3 KB. اگر 3 KB باشه و 30 ثانیه بعد روان میکنه و 200 راوتر اگر باشه هر 200 راوتر که هست هر راوتری روان بکنه شما فکر بکنین over the over the course of a day this traffic adds up. مطلب زیاد میشه به خاطر زو the static routing ای کار نیست. easy to configure یک configuration ازی خوی قدر ساده نیست. باز هم اگر نتورک سایز خرد باشه باز static routing که هست ای ساده تر است و اگر نتورک سایز که هست زیاد میشه با static routing که هست او خوب نیست. دیگر drawback است که configuration complexity increases dramatically as the network thrives. اگر نتورک سایزش کلان میشه برایتان گفتیم باز static routing که هست برایتان مشکل پیدا میکنه. به خاطر زو ده هر راوتر کانفیگریشن میکنین شما. حالا ببینید انشالله کار عملی که شروع شد ما برایتان باز نشان میتیم که چقدر با چی نیاز است. اینجا یک مثال برایتان میگه دیگه است که lack of scalability است که شما نتورک چی میکنین انلارج میکنین یا او را سکیل میکنین کلان میکنین. حالا ببینید یک مثال داده میگه با 200 سگمنت یعنی راوتر network mentioned previously اگر previously شما configuration هر چیز کردین which possibly contains 200 routers you could be dealing with thousands of routing table entries manually. Calculating all those routes and keeping them up to date would be ای بسیار یک چیزی سخت است که 200 راوتر باشه و شما در هر راوتر برین و در هر راوتر شما کار بکنین. اگر در این وقت شما یک راوتر دیگر آوردین اما یک راوتر که دیگر آوردین شما در 200 راوتر هم کنفیگریشن میشه در این میشه. این که هست امو درابیک چی هست؟ استاتیک راوتینگ است. دیگر لارج نتورک ایمپلیمنتیشن در این بسیار سخت است. ریدندنسی پیش که براتان گفتیم اگر یک لینک داون شوه اتوماتیکلی دیگر لینک نمیتونه که او را سلکت کنه. ای چون تئوری هست عملی را شروع نکرده بودیم براتان کمی کنفیوژن شاید پیدا بکنه. شما در نیمی لکچر بعدی که هست متصل او لکچر ببینید او ما شما استاتیک راوتینگ در او کنفیگریشن میکنیم و در هر استپ ما براتان میگیم که نیم یک درابکس که اینجا هست ای براتان اوجا ما میگیم که اوجا که درابک بوده اینجا مشکل شانی است و خوبیش هم براتان میگیم. سو نیکست لکچر ما شما اینمی تاپولوژی هست. این تاپولوژی را شما میبینید یک قسم تاپولوژی را ما شما باید جور کنیم و در این تاپولوژی ما شما استاتیک راوتینگ میکنیم. استاتیک راوتینگ است که از اینجا باید تا اینمی پینگ روان شوه، از اینجا باید با اینمی کامپیوتر پینگ روان شوه و در این که است انشالله استاتیک کنفیگریشن اگه کردیم باز انشالله براتان کمی این موضوع که است چی میشه آسان میشه. السلام علیکم و رحمت الله.